کارکرد یک سال حکومت زیر دوربین اپوزیسیون حکومت. بسم الله الرحمن الرحیم. متفکر این جریان که در رأسش عبداللطیف پدرام قرار دارد، خودش را مخالف حکومت میخواند و مدیرانش را ناتوان، ناتوان در مدیریت از بحران کشور. مردم به حال خودشان گذاشتن، به دست بازار گذاشتن، چند تا محتکر، چند تا دزد، چند تا قاچاقچی مواد مخدر، چند تا دلال سرمایه های غربی، شرکت ها بر جان مال مردم مسلط شدن و نتیجهش فرارهای گسترده است که تا همین دو سه ماه به 126 هزار جوان افغانستانی رسید. میگوید از نخست پایه های این حکومت حقوقی و قانونی گذاشته نشد و تلاش های رهبرانش نیز برای برچیدن چادر ناامنی از افغانستان عامل شد برای اوج ناامنی. اینا آمدن پیمان امنیتی امضا کردن به ایالات متحده آمریکا. بعد از امضای اون پیمان بود که وضعیت در افغانستان بحرانی شد. شاید به خاطر پروژه هایی که داشتن و میخواستن آسیای میانه را به خاورمیانه دیگه تبدیل بکنن، یک مجوز قانونی کار داشتن که متاسفانه مجلس هم به اینا رای البته ما رای ندادم اون زمان. و اما آیا این حکومتی که میزان ناامیدی شهروندان هر روز از آن بالا میگیرد بدیل خواهد داشت؟ کفر یعنی که کلیدی هم هست، اینطوری نیست که هیچ راه حلی وجود نداره و فقط همین است ما تعامل بکنیم. دو تا آدم در اون بالا غیر قانونی، غلط، دروغ، کفایت، بیکار، باز بشینیم 5 سال دیگه انتخابات شده که باز یک دو تا دیگه از این کمیته بیاد. هرچند بر بنیاد توافقنامه‌ای که میان رئیس جمهور و رئیس اجرایه بسته شد، ایجاد اپوزیسیون از صلاحیت‌های رئیس اجرایه خوانده شده بود، اما با عملی نشدن اکثر ماده‌های این توافقنامه، این نخستین مخالف سیاسی حکومت است که کارکردهای رهبران نظام کنونی را به نقد می‌گیرد.